تو این سوال یه تانک داده شده و صورت سوال میگه با فرض اینکه نیروی 9 کیلو پوندی به صورت عمودی رو به پایین باشه، یعنی نیرو رو به پایین باشه به این شکل، پس 9 کیلو پوندی به صورت افقی نیست و به صورت عمودی رو به پایین هست. میگه با این فرض بیایید و مسئله 724 رو حل کنید. منتهاش مسئله 724 به چه شکلی است؟ توی این مسئله میگه اگر تانکی داشته باشیم، تانک آبی رو داشته باشیم که قطر داخلیش 8 اینچ هست، ضخامت جداره یا پوستش 32 اینچه و این نیروی 9 کیلو پوندی داره بهش وارد میشه که رو به پایین هست. میگه که با در نظر گرفتن اینکه فشار داخل تانک برابر 600 PSI باشه، این المان کا رو یا نقطه کا رو ماکسیموم تنش عمودی و ماکسیموم تنش برشیش رو حساب کنیم. خب برای این تانک اول المان کا، به خاطر اینکه روی جداره تانک قرار داره، من اگر المان کا رو استخراج بکنم، المان کا تحت یک تنش طولی قرار میگیره به مقدار سیگما برابر با پی آر به 2T و تحت یک تنش محیطی قرار میگیره به مقدار سیگما برابر با پی آر تیو. خب این دوتا تنش رو المان کا به خاطر فشار داخل داره. خب حالا اگر المان کا رو داشته باشیم، جدای از فشار داخل مخزن که این دوتا تنش رو روی این المان ایجاد میکنه، نیروی 9 کیلو پوندی اگر منتقل بشه به مرکز مخزن ایجاد یک گشتاور پیچشی میکنه که این گشتاور پیچشی باعث میشه المان کا بریده بشه. پس المان کا اینجا به خاطر پرشر بود، به خاطر فشار بود. اینجا اگر به خاطر پیچش یا به خاطر تورشن در نظر بگیریم، المان کا به این شکل بریده میشه، اینجا هم به این شکل، اینجا هم به این شکل و تاو خواهیم داشت برابر با تی سی جو. و همین المان کا اگر این نیرو رو بخوایم منتقلش بکنیم به سطح مقطع، اینجا تولید یک گشتاور پیچشی هم میکنه، تولید خمش هم میکنه، یعنی المان کا کش هم میاد به این صورت. پس اگر بندینگ رو هم در نظر بگیریم برای این المان کا از این دوتا سمت کشیده هم میشود به مقدار سیگما برابر با MCI. و وقتی نیروی 9 رو منتقل میکنیم به مرکز، یک مخزنی داریم که نیروی 9 اینجوری به این شکل داره بهش وارد میشه و المان کا این بالا هست. بارگذاری ارضی برای این المان هیچ تأثیری نداره، یعنی تاو برابر با وی کیو به آی تی برای این المان مقدارش 0 میشه. پس این ترم رو ما نداریم و اصلا نمی نویسیمش. خب حالا بریم این مقادیری که اینجا داریم رو حساب کنیم. یه رابطه داریم سیگما برابر با پی آر تیو. خب پی رو، فشار داخل مخزن رو داریم، صورت سوال داده 600 PSI 600. شعاع داخلی مخزن رو داریم، مقدارش رو 4، چون قطر داخلی مخزن رو داریم 8، شعاعش میشه 4 و ضخامت رو هم داریم 32. این مقدار رو اگر حساب بکنیم میشه 7500 PSI. خب اگر تنش دیگه یعنی سیگما برابر با پی آر به 2T رو حساب بکنیم، خب میشه نصف 7500، یعنی میشه 3750 PSI. پس من این دوتا تنش رو محاسبه کردم. حالا بریم سراغ پیچش. برای پیچش تاو برابر با تی سی جو. تی میشه گشتاور میشه چی؟ میشه 9 ضرب در بازو، 9000 پوند
ضرب در بازوش که 10 اینچه ضرب در 10 تقسیم بر جی. برای جی من نیاز دارم که شعاع خارج و شعاع داخل مخزن رو به دست بیارم. خب شعاع داخل مخزن آره آی هست 4 اینچ. شعاع خارج میشه چی؟ میشه 4 به اضافه ضخامت مخزن رو داشتیم 32 به اضافه 32 صدم. پس شعاع خارج میشه 4 و 32 صدم اینچ. پس جی مخزن جی دایره میشه 1/2 پی شعاع خارج یعنی 4 و 32 به توان 4 منهای شعاع داخل یعنی 4 به توان 4. این میشه جی مخزن. و حالا میتونیم تنش رو صورت هم یه سی داره، تی رو داریم ضرب در سی میشه شعاع خارجی یعنی 4 و 32 تی سی جا. خب میتونیم مقدار تنش برشی رو از این رابطه حساب کنیم. مقدار تنش برشی میشود 2683 PSI. بریم سراغ آخرین ترم یعنی ترم MC آیوم یا خمش. سیگما برابر با MC آیوم. خب مقدار M چقدر میشه؟ مقدار M میشه این نیروی 9 که اینجا داره وارد میشه ضرب در بازو که 15 اینچه. پس مقدارش میشه 9000 ضرب در بازو که 15 اینچه. سی شعاع خارجی مخزن 4/32 تقسیم بر آی مومانت اینرسی 1/4 پی شعاع خارج به توان 4 شعاع داخل به توان 4. مقدار ام رو اگر مقدار سیگمای ناشی از ام رو اگر حساب بکنیم میشه 8050 PSI. خب حالا این مخزن همزمان تحت همه این سه تا هست، یعنی همزمان تحت خمش، پیچش و فشار هست. پس میتونیم این تنش ها رو با هم جمع و تفریق بکنیم. منتهاش همه تنش های عمودی به صورت کششی یعنی سیگمای MC آیوم با PR به 2T جمع میشه و این تنش رو هم داریم، تنش برشی رو هم داریم. پس من المان رو به صورت کامل این زیر ترسیم میکنم. المان ما میشه یه تنش عمودی داره 3750 به خاطر فشار داخل مخزن و 1850 به خاطر خمش. از این سمت هم ما تنش 7500 رو روش داریم و همینطور تنش برشی رو خواهیم داشت به مقدار 2683. خب این مقدار رو اگر حساب بکنیم مقدارش میشه 11800. خب حالا ما المانی داریم که به این شکل تنش ها روش هست و حالا میتونیم تنش عمودی و تنش برشی رو برای این المان پیدا بکنیم. اگر که من سیگمای اوریج رو حساب بکنم، سیگمای اوریج میشه سیگمای x به اضافه سیگمای y دوم، یعنی میشه 11800 به اضافه سیگمای y رو داریم 7500 تقسیم بر 2. سیگمای اوریج رو اگر حساب بکنیم میشه 9650 PSI. شعاع دایره مر رو حساب بکنیم. R میشه رادیکال سیگمای x منهای سیگمای y دوم به توان 2 به اضافه تau xy به توان 2. خب میشه رادیکال سیگمای x رو داریم 11800 منهای سیگمای y 7500 تقسیم بر 2 به توان 2 به اضافه تau xy رو داریم 2683 به توان 2. پس R یا شعاع دایره مر می شود 3440 PSI. این هم شعاع دایره مر. حالا اگر دایره مر رو ترسیم بکنیم ببینیم دایره مر به چه شکلی میشه. دایره مر یه خط اینجا و دایره مر رو اگر ترسیم بکنیم دایره میشه به این شکل، به خاطر اینکه ما روی المانمون سیگمای x رو داریم 11800 و یک تاو 2683 داریم، یعنی این نقطه میشه نقطه x ما و نقطه y ما هم اینجا خواهد بود. خب ما یک دایره دیگه هم اینجا داریم و یک دایره بزرگتر هم به این شکل. خب سیگمای R رو من اگر بخوام پیدا بکنم یا سیگمای ماکسیموم میشه سیگمای اوریج ما به اضافه R.
پس سیگمای آ یا سیگمای ماکسیموم ما میشه سیگمای اوریج. سیگمای اوریج داریم 9650 به اضافه شعاع دایره مهر به اضافه 3440. پس سیگمای ماکس ما میشه 13090 PSI. این سیگمای ماکس ما خواهد بود. دیگه چی داریم؟ سیگمای نقطه B رو هم اگه بخوایم پیدا کنیم، B هم این نقطه هست. سیگمای B میشود سیگمای اوریج 9650 منهای 3440 منهای شعاع دایره مهر. البته نیازی به محاسبه این مقدار نداشتیم چون صورت سوال فقط تنش‌های ماکسیموم رو خواسته. و اگر تau ماکس رو بخوایم پیدا بکنیم، تau ماکس میشه شعاع دایره مهر بزرگه، یعنی میشه سیگمای آ تقسیم بر 2. سیگمای آ تقسیم بر 2. چرا؟ چون سیگمای سی مون 0 هست. میشود سیگمای نقطه آ رو داریم 13090 تقسیم بر 2 که 13090 رو اگه تقسیم بر 2 بکنیم میشه 6545 PSI. این تau ماکس ما و این هم سیگمای ماکس.